ویدیو درباره سلجوقیانه. منتها خب به یکی بگی یه ساعت بیا یه ویدیو درباره سلجوقیان ببین، اولین سوالش اینه که خب برای چی؟ سلجوقیان اصلا کی هست، کجا هست؟ خیلی اما دوره، چه ربطی به ما داره؟ نه اسمشون آشناست، نه چیزی دربارش واقعا میدونیم. لازمه بدونیم کی هستن اینا، چه اهمیتی بر ما دارن. ربطش و اهمیتش رو میگم حالا، ولی اگه شما هم مثل 2 ماه پیش من فکر میکنید که سلجوقیان خیلی از ما دورن و خیلی به ما بی ربطن و چه داستانی با ما میتونن داشته باشن و اینا، قول میدم بهتون که با دیدن این ویدیو غافلگیر میشید. سلجوقیان درسته که شاهاشون ترک بودن و ترک تبار بودن، ولی دولتی بودن که از ایران حکومت میکرد بر سرزمینی تقریباً به بزرگی بزرگترین ایرانی که وجود داشته. مرزهایی داشتن، هم در کنار دریای کاسپین و خلیج فارس و دریای عمان، هم دریای سیاه، هم مدیترانه، هم آرال، از آسیای میانه تا آسیای صغیر. داریم درباره 1000 سال پیش صحبت میکنیم، 15 قرن بعد از کوروش، که پادشاهی داره بر سرزمین‌های حکومت میکنه تقریباً به اندازه سرزمین زمان هخامنشی، یا حداقل دوره‌هایی از زمان هخامنشی. البته از 1001 جهت با هم متفاوتن، اصلا شباهت زیادی با هم دیگه ندارن، ولی از این نظر تا حدی به هم شبیهن. حتی بیرقاشون هم میخوره به هم شبیه. این نقشه رو حالا ببینید، اگه سلجوقیان روم رو هم، سلاجقه روم هم در واقع یه جور خودمختارن، ولی اونم اگه در نظر بگیریم واقعا وسعت کم نظیریه. شامات تحت کنترلشونه که خیلی همیشه مهم بوده و غیر از زمان هخامنشیان و زمان اموی و عباسی خیلی وقتای کمی هست که همون کسایی که دارن بر ایران حکومت میکنن، بر ایران امروز حکومت میکنن، شام رو هم در اختیار داشته باشن. سلجوقیان ولی دارنش. ببینید اصلا یه چیزایی داره توی داستانشون که عجیب غریبه. داریم درباره یک پادشاهی صحبت میکنیم بر ایران و فراتر از آن حکومت میکرده با زبان رسمی فارسی. فارسی انقدر نزدیک به ما که راحت میخونیم نامه هاشون رو، کتابشون رو راحت میخونیم، میفهمیم، خیلی راحت تر از اونی که مثلا متن یک انگلیسی زبان امروزی شکسپیر رو مثلا میخونه که مال 400 سال پیشه. ما متن زمان سلجوقیان رو میتونیم بخونیم و بفهمیم و پایتختشون هم عمدتاً در شهرهایی بوده که امروز در ایران هستن. یه جوری نگاه کنی 1.5 قرن، یه جوری دیگه نگاه کنی تا 3 قرن دوام داشتن. و اینطوری هم نیست که اومده باشن و مثلا بگیم خیلی گنده شدن اینا و بعد رفتن بدون اینکه رد پایی بر تاریخ بگذارن رفتن. اتفاقا خیلی مهم میشن. در ایران با اینا یک روندی شروع میشه که تا قرنها ادامه پیدا میکنه. اینا اولین خاندان ایلیاتی هستن، آمده از آسیای مرکزی، که میان بر همه ایران حکومت میکنن، ولی آخری نیستن. عملا از زمان اینها در اول قرن 11 تا اول قرن 20 و زمان رضا شاه روال حکومت بر ایران همینه. خاندانهای ایلیاتی که عمدتاً از آسیای مرکزی میان و بر همه ایران حکومت میکنن. هر کی بر همه ایران حکومت میکنه تقریبا همینه داستانش تا زمان رضا شاه. حالا جلوتر میگم. از اون طرف در واقع عثمانی رو هم که نگاه میکنی یه جوری از دل همینا میاد بیرون. یعنی داری درباره حکومتی صحبت میکنی که میراث مادی و معنویش هم در ایران هست، هم در ترکیه و حالا هم در جاهای دیگه. اصلا وقتی میخوام بگن چرا ایران با ترکیه فرق میکنه، چرا آتاتورک اونطوری، رضا شاه اینطوری، صحبت قرن 20، یه جای جالبی که میشه بحث رو شروع کرد درباره مثلا رابطه دین و سیاست در دو کشور ایران و ترکیه، همین دوره سلجوقیه. خیلی جالبه. از اون موضوعایی بود برای من که واقعا ویدیو دیدم و عوض کرد. یعنی کاری که روی همین ویدیو کردیم کلا منو برد به دنیای تازه‌ای و دید جدیدی بهم داد. حالا اینو روی تایملاینایی که در طول ویدیو می‌بینیم هم با هم خواهیم دید که چقدر اسما و آدمای مهمی توی یک دوره 200-300 ساله در ایران آمدن که اینا قله های فکر و اندیشه و زبان فارسی بودن. واقعا توی همین دوره از نظر سیاسی هم صحنه‌ای هست که برای خیلی از ایرانی‌ها صحنه مهمی بوده در طول تاریخ. از اون موقع تا حالا صحنه‌ای که امپراتور روم رو نه تنها شکست دادن بلکه اسیرش کردن آوردن. صحنه یادآور پیروزی شاپور اول ساسانی بر امپراتور روم. هرچند اینجا دیگه داریم درباره حکومتی صحبت می‌کنیم از خاندانی مسلمان،
سنی و ترک. بریم به ایران سده‌های میانه. اسلام میدونیم از سال 610 شروع میشه، تقریبا نیم قرنی با پیامبر و خلفای راشدین و بعدم حدود یک قرنی با امپراتوری اموی تبدیل میشه از یک قدرت محلی به قدرت فراگیر، اول در شبه جزیره عربستان، بعدم میزنه بیرون شامات و تا ساحل مدیترانه و بعدم از شرق میاد تا خراسان، میره عملاً همه پهنه ایران شهر ساسانی رو میگیره، بهش مسلط میشه. بعد یه جابجایی داریم، خانواده عباسی میاد جای خانواده اموی رو میگیره، یک امپراتوری عربی اسلامی دیگه میاد سر کار که یه فرقایی داره با اموی‌ها، دربارش صحبت کردیم، از جمله اینکه توش داریم المان‌های ایرانی بیشتر میبینیم. مرکزش هم اومده شرق‌تر، نزدیکتر به ایران، از دمشق اومده نزدیک پایتخت ساسانیان در بغداد و اداره دیوانش هم افتاده دست خاندان‌های ایرانی. در دوره‌های زیادی وزرای مثلا از خاندان برمکی که قبلا زرتشتی بودن یا بودایی بودن، در بلخ بودن، آمدن در بغداد و نسلن در نسل شدن وزیر امپراتور یا خلیفه عباسی. حالا هنوز اینطوری نشده که ایرانی‌ها کاملا خودشون رو از بقیه مسلمان‌ها جدا بکنن، اما همین که یه سری چیزایی مثل زبان فارسی از بین نرفته و ایرانی‌ها عرب نشدن، نشونه ای از این که هویت ایرانی به نظر میرسه که حل نخواهد شد در هویت عربی اسلامی، هرچند چند قرنی فرمانروایان ایرانی بر فلات ایران حکومت نکنند، بر ایران حکومت یا بر ایران شهر حکومت نکنن. اینا میان ولی خلاصه توی دستگاه عباسی میرن، الهیات زرتشتی حتی ردش در یه سری نهادهایی که زمان عباسیان درست میشه هست، دنبال علم رفتن و نهضت ترجمه را بندازیم و همه دانش ها رو از همه جا جمع کنیم، از ایران و یونان و هند و مصر رو از همه جا بیاریم اینجا و اینا، خلاصه ردش در اونجا هست. عباسیان رو داستانشون رو گفتیم اینا 500 سال حکومت کردن، اما اوجشون همون قرن اولشون بود. یعنی اشتباهی که فکر کنیم عباسیان بودن تا مغول آمد. عباسیان بودن ولی 4 قرن آخرشون حکومت عباسی حالا هم برای مقام خلیفه بودنشون رقیب پیدا شد در مصر و بحرین و حتی اسپانیا، هم کم کم از شرق ایران و جاهای دیگه قدرت سیاسی عباسی‌ها شروع کرد به چالش کشیده شدن، تا این جایی که دیگه میرفتن بغداد، خلیفه رو هم گوششون میکشیدن. آل بویه که شیعه هم اصلا بودن، رفتن تا بغداد و به خلیفه گفتن که شما جانشین پیغمبری، احترامت سر جاش، کاری با اینت نداریم، ولی مالیات ما دیگه به شما نمیدیم، شما از این به بعد هستی که به ما مالیات میدی. آل بویه پادشاهی ایرانی میشن که شیعه هم هستن، شیعه زیدی البته، ولی سیستمشون سیستم عربیه، زبان و سیستمشون فارسی نیست. حالا به این حرکت زبان فارسی هم میرسیم، اونم تو همین دوره اتفاق میفته که از شرق میاد به سمت غرب. اما از اون موقع تا زمان مغول ها رو که نگاه بکنیم، یعنی هنوز تو دوره عباسی هستیم، ولی سر و کله یک حکومت‌هایی، فرمانروایی‌هایی، سلطانی‌هایی، امارت‌هایی پیدا میشه که مسلمونن، سنیان، زبان دربارشون فارسیه، هرچند اصالت خودشون ترکه. غزنوی داریم، سلجوقی داریم، خوارزمشاهی داریم. اینا نیروهای مرکزگریزی هستن، مخصوصا در 3 قرن آخر حکومت عباسیان به اسم امیر و سلطان و اینا سر بلند میکنن، توی قلمرو عباسیان حکومت میکنن. یعنی یک جنگاوری، سرداری از سپاه که در واقع سپاه خلیفه بوده، خیلی شاخ میشه، انقدری که دیگه به خلیفه میگه مثلا من دیگه پی حرف تو نمیرم و خودم سلطانم و اینا، و خلیفه هم میگه آره تو سلطانی. خلیفه منصوبش میکنه به عنوان سلطان. منتها میگه حالا ما تو مسجدمون خطبه به نام خلیفه میخونیم که خلیفگیش سر جاش باشه، اون مقام چیزشو میپذیریم، جانشین پیغمبر رو میپذیریم. در سرزمین‌های مختلف اسلامی اتفاق میفته، البته به شکلی در مصر هم میفته، در آناتولی یا ترکیه امروز هم میفته، در ایران هم اینطوری میفته که گفتیم. بعد این تنوع فقط هم سیاسی نیست که بگیم یکی فقط شاه شده که سلطان شد، اینا اصلا تو مذهب و در دین و فلسفه و الهیات و فکر و اندیشه هم که میبینی خیلی تنوع پیدا میشه. اون موقع حرفای خیلی تازه میاد، بعضیاشون همون موقع میان و میرن، بعضیاشون هم مثلا تصوف میان و نمیرن، اصلا کم کم جون میگیرن و بعد 4 قرن بعد از این از توشون و بعد از ترکیبشون با چند تا چیز دیگه امپراتوری صفوی در میاد که دیگه میشه اولین امپراتوری اسلامی ایرانی با هویتی کاملا متمایز از بقیه جهان اسلامی، با هویت شیعه. حالا ما اونجا نمیخوایم بریم، الان ما هنوز عقب‌تر از این قصه هاییم،
توی قرون وسطا هستیم، سده‌های میانه، دور و بر سال 1000 میلادی. میخوایم ببینیم وضع سیاسی و قدرت سیاسی و اینا چه خبره، جهان اندیشه چه خبره، ایده ها چیه داره میاد. بعد حکومتایی هم که اینا میگیم درست میکنن، از همین توضیحایی که من تا حالا دادم معلومه که یه وضع متناقضی دارن دیگه. یارو بالاخره سلطان دارن، از اون طرف هم در حکومت خلیفه هستن، یه جوری یه پایه‌های مشروعیتی باید در خودش درست کنه این حکومت. یک چارچوب نظری باید کم کم درست بشه که ما این کارا رو میکنیم، اینطوری میکنیم، اون یکی کارا رو نمیکنیم، چون اینا سابقه حکومت کردن هم نداشتن. از جاهایی دارن میان که اونجاها سابقه حکومت اصلا وجود نداشته خیلیاش. اندیشه‌ای باید تولید بشه و نیازش هست و فضاش هم تا یه حدی هست. شرایط باز فکری هم یه مقدار هست در همین سده‌های میانه در زمان عباسیان. قبلا گفتیم وضعیت علم و گفتیم مثلا عصر طلایی اسلام و اینا داستانش یه مقداری همینه دیگه. در دوران علم هم هست، در دوران فلسفه هم هست و این حرفم که من اینطوری میزنم میخوری حرف اشتباهیه، به خاطر اینکه اینا رو جدا از هم نباید ببینیم. علم و فلسفه رو اون موقع اصلا همه قصه فلسفه است. علمم بای پروداکت فلسفه حساب میشه، محصول جانبی فلسفه است. بقیه علوم هویت مستقل ندارن. کسی مثلا بخواد بره علمی یاد بگیره از همین فلسفه و نهایتا منطق شروع میکنه، بعد مثلا ممکنه بعدش بالا برن سراغ چیزهای دیگری، ولی همون اولش داستان فلسفه است. علم به عنوان یه چیز جدا وجود نداره. حالا بیشتر که بخونه ممکنه زکریای رازی بشه، ممکنه فارابی بشه، ممکنه ابن سینا بشه و این اسمایی که دارم میگم همش مال یه خورده قبل از همین سالها و قرن هاست. یعنی دارم درباره اسمای آشنای اون دوره صحبت میکنیم. اصلا یه دقیقه تایملاین رو ببینین دیگه. چند تا از اسمای مهمتر قرنهای 9 و 10 و 11 رو ببینیم، دوره‌ای که میخوایم برسیم به زمان سلجوقیان. از نظر تاریخ تقویم شیعه 12 امامی زمان امام حسن عسکری هستیم، یعنی امام 11 شیعیان 12 امامی. آدمای دیگه‌ای که داریم دور و برشون میبینیم آدمای مثلا عقلگرای خارج از علوم اسلامی هم میبینیم. توی اسلامی ها هم اونایی رو میبینیم که تاکیدشون روی عقل بیشتره و مثلا میگن نه عقل اصل دین فرعه، بعضیا میگن نه اصل قصه دینه. وقتی میگیم فضای فکر و اندیشه مثلا پویاست، داریم میگیم همه این ایده ها زنده بودن، همه این ایده ها طرفدارهایی داشتن، صداهای بلند و مهمی داشتن. اینا داشتن، تصوف هم داشته. اسمای اون دوره رو هم میتونیم اضافه کنیم روی تایملاین، اونا رو هم ببینیم. حتی کسایی که ما ممکنه به صفت شاعری بشناسیم، عطار و سنایی و حالا بعدتر از اینا دیگه همه مولوی و اینا، ولی اینا هم از عرفان میان دیگه. بعد میبینید دیگه همش دارم صحبت تنوع میکنم و یه بخشی از این تنوع هم تنوع دینی و مذهبیه. یعنی حالا مسیحی و یهودی و زرتشتی و اینا داریم، گرایش های مختلف شیعه و سنی هم داریم. مثلا یه مثال خیلی به نظر خودم واضحی درباره این بزنم، ابن سینا مال همین دور است. سال برآمدن سلجوقیان سال مردن ابن سیناست. خب ابن سینا خودش سنی حنفیه، داداشش و باباش اسماعیلیان، یعنی شیعه اسماعیلیان. یکی از مهمترین آموزگارانش عیسی ابن یحیی مسیحیه. یکی از مهمترین شاگرداش بهمنیار ابن مرزبان زرتشتیه. یعنی شما تو همین یه دونه آدم ببین دیگه چه وضعیت تنوع فوق‌العاده‌ای در جامعه وجود داره که حالا اینو تو در شخصیت خود ابن سینا هم میشه حتما دنبال کرد و دید. خود شیعه ها هم تنوعشون زیاده. امام 11 شیعیان 12 امامی خیلی وقت نیست که از دنیا رفته. گفتم امام حسن عسکری تا 874 زنده است. 874 میشه زمان رازی، زمان رودکی، زمان تبری که تاریخ تبری رو ما میشناسیم. 874 میشه که تو اروپا 800 میشه سال تاجگذاری شارلمان، شروع امپراتوری مقدس روم. گفتیم 874 دیگه حالا شارلمان مرده، اون امپراتوری یک پارچه بزرگی که درست کرد بعد از قرنها 3 قسمت شده دیگه. داستان فرانسه و اون طرف داستان آلمان به یک معنا در اروپا شروع شده. در شیعه ها هم گفتیم انواع مختلف داریم. فاطمیون داریم که شیعه اسماعیلی هن، قرمطی ها رو داریم که 7 امامی هن، آل بویه رو داریم که زیدی هن. اینا همشون شیعه هستن و همه اینا تازه در دورانی هستن که بهش داریم میگیم دوران امپراتوری سنی، میگیم خلافت عباسی سنی بود. همه اینا دور خلیفه عباسی هستن، خلیفه‌ای که دیگه ولی
زور خاصی نداره، انقدی زور نداره که قرمطی ها از بحرین پا شدن رفتن مکه، یه سری حجاج رو کشتن انداختن تو چاه زمزم، حجر الاسود هم از جا در آوردن بحرین. یعنی اینطوری نیست که بگی امت اسلام پی حرف خلیفه هستن و مثلا در کنار هم، اصلا این صحبت ها نیست. خلیفه واقعا زوری نداره. آل بویه رفته بغداد که با خلیفه شریک بشه در قدرت، خلیفه صفر بازی در آورده، زدن کورش کردن، یکی دیگر رو کردن خلیفه. به قول صادق هدایت میگفت خلیفه در این دوران لقبی که داره مستعصل بالله، گرفتار، خلیفه گرفتار واقعا. زبان فارسی ولی دوران جالبی داره اون موقع. گسترش زبان فارسی البته باز از زمان سامانیان شروع شده، از قرن 9 فارسی دری رو تقویت کردن در خراسان، رودکی و فردوسی، و بعدم ولی در زمان غزنویان و سلجوقیان اینطوری که میبینیم به سمت غرب گسترش پیدا میکنه. جامعه چطوریه؟ جامعه یه سری خاندان‌های اشراف پیش از اسلام همچنان ثروتمند و پرنفوذن توش. حالا بعضیا مسلمون شدن، بعضیا نشدن، ولی اونی که داره قدرت میگیره غلامان ترکن، مخصوصا جنگاورن، یعنی مرد جنگیان. از نظر نظامی قدرتشون زیاده و خب در زمین سیاست هم نقششون هی بزرگتر میشه دیگه. در این جامعه بسیار متنوع قراره که بیان حکومت کنن، یعنی دارن میان قدرت دارن و میتونن بجنگن و میان و میگیرن و ولی حالا جنگیدن گرفتن یه چیزه. توی این جامعه متنوع نظم و آرامش و برقرار کردن و قدرت رو حفظ کردن کار دیگریه، واقعا کار سختیه به لحاظ سیاسی. منتها کار دشواریه که اینا حالا به کمک بعضی از همون خاندانهای ایرانی که گفتیم میتونن انجام بدن. ولی قبل از این که به اونجا برسیم، چی شده که اصلا اینا اومدن اینجا؟ این یک سوالیه که جوابش توی این ویدیو نیست، ولی فکر کردن بهش جالبه، چون که بعضیا میگن که این مسئله اقلیمه. این سختی رو از نظر سیاسی حالا رو نقشه هم میشه دید، با همسایگان و اطراف کیا هستن و بالا خزرها و این طرف کی و اون طرف کی، و از اینجاست، از شمال شرقی که این قبایل ترک دارن میان به سمت پایین، دارن هل داده میشن به سمت پایین. و یه چیزی هم که میگن تو این هل دادن دخیله تغییرات اقلیمیه. میگن اونم داره قبایل ترک آسیای مرکزی رو به سمت غرب و ایران و نهایتاً ترکیه هل میده. در اون دوران به نظر میرسه چیزی هست تو انگلیسی بهش میگن medieval warm period، دوره گرمای سده‌های میانه. اقلیم میریزه به هم. حالا ما الان میگیم دوره مثلا گرما بوده اون موقع، ولی واقعیتش اینه که میریزه به هم. الان ما میدونیم چطوریه دیگه که میگن ریخته به هم. بغداد میگن برف میومد، طولانی برف میشه، اصلا اینا برف ندیده بودن. و این به هم ریختن هم انگار مؤثره در این که ترک‌ها این سمتی بیان. حالا دیگه دلیلشو من نمیدونم چون دلایل متناقضی براش خوندم، ولی به هر حال به هم ریختن اقلیم هم موثره در اینکه ترک‌ها هی همدیگر هول بدن و یه عده‌شون راهی بشن این سمتی و این سمتی میان. قدرت خلافت عباسی هم ضعیفه، جا هست که اینا بیان نظامیان کارکشته و جنگاوران ماهر بیان اینجا و در ترکیب با فرهنگ فارسی و دیوان ایرانی و اینا بشن این حکومت هایی که اسمشون رو دو سه بار تا حالا گفتم، غزنویان و سلجوقیان و خوارزمشاهیان و این در واقع شروع روند ترکیزاسیون آناتولی هم بشه، یعنی فرایندی هم بشه که نهایتاً تهش آسیای صغیر بشه ترکیه. یعنی ما امروز میگیم ترکیه، کشور ترکا، اینجا رو کردن ترکیه. اینا که ترک نبودن که، اینا آمدن اینجا. کی آمدن اینجا؟ همین موقع آمدن اینجا. تا قبلش چی بودن؟ یونانی بودن. آناتولی، آسیای صغیر، از فرهنگ یونانی مسیحی رفت به فرهنگ ترکی مسلمان. وقتی هم که میگیم آسیای صغیر و غرب ایران و آذربایجان و همدان، همه اینا از همون موقع شروع میشه ترک نشین شدن. خیلی حرف زدیم. چی گفتیم تا اینجا؟ هنوزم وارد سلجوقیان نشدیم. صحنه رو چیدیم که ببینیم که وقتی سلجوقیان به قدرت رسیدن در سالهای 1000 و کم، چه خبر بوده اینجا؟ از دین و جامعه و سیاست و طبیعت و اینها چه خبر بوده؟ در چنین شرایطی سلجوقیان وارد صحنه میشن. کیان اینا؟ اصلا از کجا میان؟ گفتیم از آسیای میانه میان. جد بزرگشون بزرگواری بوده به نام سلجوق، سورپرایز، از ترکانی که از حوالی آرال آمده، از همون مردمانی که احتمالاً بعداً قبایل ترک دیگری هم ازشون آمدن و قدرتمند شدن در این منطقه. خود سلجوق احتمالاً برای خزرها هم شمشیر زده بوده، حتی یه دوره یهودی هم
شده باشه احتمالاً. اسم بچه‌هاش یه حالیه که همینو احتمالاً تایید میکنه که شاید یه زمانی یهودی شده باشه. هر چند سال هزار که ما داریم صحبتشو میکنیم، اینا هم دیگه مسلمون سنی حنفی هستن. مسلمونن رو شروع میکنن یه قدرتی گرفتن و حرکت به سمت جنوب و به سمت غرب. از بیابونای استپ آسیای میانه میان به سمت شهرها، به سمت خراسان و میرسن به غزنویان. غزنویان یه گروه دیگری از ترکان که زودتر اومده بودن. اول در دستگاه عباسی غلام بودن و شمشیر برای اونا میزدن، ولی الان برای خودشون دیگه سلطان شده بودن و سلطانای خیلی پرتشریفات و پر زرق و برقی هم شده بودن و قدرت رو از سامانیان گرفته بودن و احتمالاً بعضیا میگن قوی ترین ارتش اون روز دنیا رو هم داشتن و منتها جهتگیریشون بیشتر به سمت شرق بود، به سمت هند بود. سالی یک بار روال داشتن که برن هند و غارت کنن و بیان، که حالا داستانشون رو جای دیگه بعدم باید تعریف کنیم. سلجوقیان هم میان و اول یه قدرت محلی اونجا درست میکنن و بعد کم کم، حالا که ما که اینجا هستیم، یه مالیاتی هم بگیریم و گاهی حتی به سپاه غزنوی کمکی هم میکنن. در جنگ داخلی بعد از محمود غزنوی کمک مسعود هم میرن. میدونیم دیگه ترکای خود جانشین تعیین نمی‌کردن و سیستم وراثت و اینا شفاف نداشتن، همش واسه جانشینی دعوا میشد. ولی سلجوقیان کم کم قدرتشون زیاد میشه. یه بار دیگه وقتی مسعود غزنوی لشکر میکشه به هند طبق برنامه سالیانه، اینا هم میریزن شهرهای آباد خراسان مثل نیشابور رو میگیرن، بدون جنگ هم میگیرن. حالا اینا داستانایی که ما دیگه تاریخ نوشته شدهش رو از زبان بیهقی مثلا داریم. بیهقی دبیر دربار همین غزنویان بود و ما تاریخی رو که اون نوشته، تاریخ رسمی رو حداقل داریم. مثلا ورود سلجوقیان به نیشابور رو کامل بیهقی نوشته و میگه که اون اشراف و اون اعیانی که در نیشابور بودن، شهر رو اداره میکردن، عادت هم کرده بودن به اینکه شمشیر زنان ترک بیان و حکومت کنن بهشون. شاید مثلا میگن چه غزنوی چه سلجوقی، ما از اون خیری ندیدیم، حالا این بیاد و سلطان جدیدم اومده میگه من سلطان جدیدم، ما هم میگیم باشه. نیشابور از اینا بسیار دیده. خلاصه اینطوریه که نیشابور رو بدون جنگ فتح میکنن. ضمن اینکه واقعا در چشم اون مردمان نیشابور شاید این سلجوقیان تازه وارد یه مزیتایی هم به اون غزنویان داشتن. اون زرق و برق و تشریفات دربار غزنوی تو اینا نبود. خیلی خاکی‌تر و بیابانی‌تر بودن. حتی اینطوری که بیهقی تعریف میکنه، اینا یه خورده جا خورده بودن وقتی اطرافیان طغرل سلجوقی رو دیدن. وقتی آمد میگه یه سری مشتی اوباشن، هر کی از راه میرسه داد میزنه سر اونی که سلطانشونه و اینا اصلا آداب ندارن و راه و رسم نمیدودن. و خود طغرل هم میگه ما مردمانی نو و غریبیم، ما رسم‌های تازیکان ندانیم و اینطوری هست. یه حال اینطوری دارن. یه دقیقه مکس کردم به خاطر اینکه این چیزی که درباره بیهقی گفتم رو باید کامل کنم. بیهقی وقتی داره در دربار غزنوی تاریخ مینویسه، دیگه سلجوقیان غزنویان رو شکست دادن و یک بخشایی از قلمرو قبلی غزنویان رو گرفتن. البته اینا همزمان حکومت میکنن، ولی یه بخشایی از قلمرو قبلی غزنویان رو گرفتن. دیگه از خلیفه هم لقب سلطانی رو گرفتن، یعنی دیگه جاشون سفته. منتها بیهقی انگار یه خورده سختشه که اینا رو به رسمیت بشناسه و البته به خودش اجازه بی احترامی هم نمیده. میگه که اینا گروهی از محتشمانن که امروز ولایت خراسان مثلا دست ایناست، در حالی که خب ما میدونیم این ولایت خراسان رو با شکست دادن مسعود غزنوی گرفتن دیگه. ولی خلاصه گرفتن و خلیفه هم قدرتشون رو به رسمیت شناخته و اینا هم شروع کردن به حکومت کردن. منتها این آدمایی که میگه مثلا آداب نداشتن و واقعا سابقه‌شو نداشتن و اینا، چطوری حکومت میکنن؟ با چه سیستم اداری حکومت میکنن؟ با سیستم دیوان ایرانی و با دبیران ایرانی. یعنی حکومت سلجوقیان از همون اول، از زمان طغرل، روی 3 تا پایه است. 3 تا پایه‌اش هم تا حالا دربارش صحبت کردیم، ولی حالا منسجم‌تر بگیم. قدرت نظامی که خودشون دارن، خود ترکانی که آمدن دارن. مشروعیت مذهبیشون رو رفتن از خلیفه گرفتن و دانش و ساختار دیوانی که دارن از ایرانیا گرفتن. اون میراث تمدن ایرانیه برای این حکومت. و جالب دیگه اینا هر 3 تا زبون خودشون هم دارن، ترکی و عربی و فارسی اینا هست توی اینها. و بعد اینا قوی میشن و شروع میکنن به گسترش قلمرو به سمت غرب. میان
گرگان و طبرستان و جبال و عراق عجم و آذربایجان و میان از بیزانس هم میگیرن، ارمنستان رو میگیرن، عراق رو میگیرن که پایتخت عباسی توشه، از آل بویه میگیرنش، شامات و گرجستان و از این طرف فارس و گفتم همینطوری بزرگ میشن. بیزانس رو شکست سرنوشت سازی میدن که در واقع بیزانس اونجا رو که میبازه دیگه میره، از آناتولی میره، از قلب ترکیه امروز میره، دیگه بر نمیگرده. برای همین گفتم اینکه ترکیه امروز سرزمینی ترک و اسلامی حساب میشه، شروعش رو احتمالاً میشه در این دوره دید، وقتی که بیزانس در مقابل سلجوقی‌ها شکست خورد. هم مسلمون شدنش و هم ترک شدنش و قبایل ترک اون موقع است که میان در آناتولی و آسیای صغیر. اهمیتش رو میبینین دیگه. پس امپراتوری عثمانی و بعدش ترکیه مسلمان پدیده‌ای که ریشش برمیگرده به دوره سلجوقی. حالا جلوتر اهمیتش رو در تاریخ ایران هم میگم، اونم کم از این نداره واقعا، ولی در یک زمینه دیگری، یا شاید اصلا از اون مهمتر و پرتبعات‌تر، جنگ‌های صلیبی، یعنی جنگ‌های بزرگ چندینگانه بین مسیحی‌ها و مسلمونا، اونم در واقع در واکنش به قدرتمند شدن همین سلجوقیانه. استارت جنگ‌های صلیبی همین قرن 11 وقتی میخوره که امپراتور بیزانس بعد از شکست در برابر سلجوقی‌ها از جهان مسیحیت کمک میخواد در مقابل ترکان مسلمان. این میشه شروع جنگ‌های صلیبی که حالا داستان مفصل و طولانی داستان این ویدیو هم نیست، ولی باز این نکته دیگریه در اهمیت این دوران سلجوقیان که من مطلقاً نسبت بهش بی اطلاع بودم. حالا داستان خود پادشاهی سلجوقیان و حکومت اینا رو اگه بخوایم به سبک کتاب تاریخ بخونیم یا مثلا ویکی‌پدیایی نگاه کنیم، مثل همه پادشاهی‌های دیگه از یه زمانی از یه جایی آمدن شمشیر زدن، همه رو زدن کنار، چند تایی پدر پسری و یا سردار سرلشکری و اینا آمدن حکومت کردن و یکی قوی‌تر و یکی ضعیف‌تر و بعد مدتی هم یکی پیدا شده بهتر از اینا شمشیر زده، اینا رو زده کنار، نشسته جاشون دیگه. خلاصه تاریخ همه سلسله ها دیگه. ولی تو این ویدیو من از این روایت ها نمیخوام بگم، یعنی اونو رو تایملاین نشون میدیم و میتونیم ببینیم و توی یوتیوب هم ویدیوهای دیگری براش هست. من بیشتر میخوام برم تو داستان این که اینا چرا مهم بودن، یعنی از جنگ و فتوحاتشون میخوام فاصله بگیرم، برگردم ببینم که جامعه چی بود، فکر و اندیشه و عقیده و اینا چی بود در ایران قرن 10 و 11 زمان سلجوقیان. چند تا شخصیت مهمش رو ببینیم به ترتیب ایفای نقش در تاریخ. در همون دوره‌ای که گفتیم از نظر سیاسی خلیفه عباسی داریم که گرفتار المستأصل بالله شده، خلیفه سنی در محاصره انواع قدرت‌های شیعه. از همه اینها براش وحشتناکتر شاید خلفای فاطمی مصرن که خلافتش رو هم قبول ندارن، اصلا میگن ایشون قاصب حق خلافته. 12 امامیا و 7 امامیا هم هستن، اونا میگن ما بالاخره امامی داریم که حکومت حق اونه و اینا، ولی امام ما نیامده. فاطمیون ولی میگن که خلیفه درست، خلیفه واقعی امام ماست که هست، زنده هم هست، حاضر هم هست، غرب جهان اسلام هم همه باهاشن. اونا تهدید بزرگتری هستن برای خلیفه از این نظر. برای همینم وقتی که سلجوقیان میان بغداد رو میگیرن، یک تغییر بزرگ داره اتفاق میفته. درسته که بالاخره بغداد میگیم دست خلیفه نبود و یعنی حکومت خلیفه حکومت گسترده و با نفوذی نبود، دست آل بویه بود که اونا هم مرکزشون تو ایران بود. حالا سلجوقیان رفته بودن که اونا هم مرکزشون تو ایران بود، گرفته بودن از آل بویه. ولی فرقش اینه که اینا سنی هستن، یعنی تا اونجای قصه بیشتر خاورمیانه مسلمان‌های شیعه بودن، حکومتاشون اینطوری بود. اون ته شرق غزنوی‌های سنی رو داشتیم. با قدرت گرفتن سلجوقی‌ها این عوض میشه و اینا هم سنی میشن و ظهور قدرت سنی مثل سلجوقی‌ها موازنه قدرت رو به نفع خلیفه عباسی و طرفداران سنی عمدتاً حنفی و شافعی خلیفه به هم میزنه. هم قدرت رو از شیعه ها میگیره جاهای زیادی، هم کنترل مکه و مدینه رو میگیرن سلجوقی‌ها. اونجا دوباره خطبه به نام خلیفه خونده میشه و خب این خیلی مهمه. احتمالا شیعیان هستن، شیعیان دیگه هستن و کار میکنن، فعالیت هم میکنن و از اونا میخوایم حالا آدم معروف ببینیم که چطوری کار میکنن، چطوری مقابله میکنن مثلا فاطمیون با اینها، از جمله با کار تبلیغاتی، یعنی به این که مردم رو دعوت کنن به این که بیاین خلیفه ما رو بپذیرین. کی این کارو میکنه؟ یکی مثل ناصر خسرو ادیب عالمی بود در مرو، در حکومت غزنویان اولش،
ولی 40 سالش که شد متحول شد. میدونیم دیگه 40 سالگی دور و بر 40 38 تا 40 دوران یک آدم‌ها متحول میتونن بشن. ناصر خسرو هم همون موقع متحول شد و رفت به یک سفر طولانی حج و رفت مصر و مدتی اونجا موند و اسماعیلی شد و بعدم سلطان سلجوقی گذاشت دنبالش، ایشون هم رفت بدخشان دیگه تا آخر عمر اونجا بود. ولی داستان سفر ناصر خسرو بخش زیادش همین داستان تبلیغاته. و البته در سفر ناصر خسرو دقیق شدن یه چیز جالب دیگه هم درباره فارسی بهمون میگه. انگار یه جورایی سفیر زبان فارسی هم هست. گفتم فارسی دری داره از خراسان انگار میاد گسترده میشه میره به غرب و شمال غربی، جاهایی که قبلا فارسی پهلوی رایج بوده و اینا. برگردیم اسم شاعرها و زمانشون رو یه خورده رو نقشه ببینیم. فردوسی طوسی وقتی که میمیره، ناصر خسرو مثلا 15 سالشه 20 سالش و فارسی به نظر میرسه همچنان در خراسانه. ناصر خسرو 40 رو که رد میکنه خیام به دنیا میاد. خیام کجاست؟ در نیشابوره. ناصر خسرو که میخواد بمیره سنایی به دنیا میاد. سنایی هم اهل غزنه است. تا سنایی بشه 50 سالش دیگه در غرب ایران شروع میکنیم شاعران فارسی بزرگ نام داشتن. خاقانی شروانی داره اون موقع کارش رو شروع میکنه از زمینهای خاکی شروان و احتمالاً شب شعر داره میره تا کم کم گل استعدادش بشکفه. خیام 80 سالش 80 خورده سالش میمیره. نظامی گنجوی داریم اهل گنجه در آذربایجان. یعنی چی؟ یعنی انگار زبان فارسی ریز ریز حرکت کرده اومده به سمت غرب و گسترده شده. شاید این حالا برداشت خیلی خام ماست از این چیزایی که میتونیم ببینیم. اگه شما بهتر بلدید میدونید اینا درست نیست لطفاً بگید توی کامنت ها. ولی اسما رو میبینید دیگه، نشون میده دیگه داریم درباره دوران خیلی مهمی صحبت میکنیم. میگیم ناصر خسرو، مثلا ناصر خسرو رو به عنوان نویسنده و شاعر احتمالاً میشناسیم، ولی شاعر همینطوری دلنوشته که نیست، که داره از شعر استفاده میکنه، از شعر فارسی داره استفاده میکنه، به جای قربون صدقه شاه‌ها رفتن و لفظ دری به پای خوکان ریختن عقایدش رو بگه، به عنوان مدیوم آموزشی داره میبینه شعر رو. یا خیامو مثلا ما ممکنه به عنوان شاعر بشناسیم. خیام بعد از مرگ ناصر خسرو گل میکنه. خیام هم درسته که شاعره ولی در واقع از مهمترین نماینده های فیلسوف دانشمندان اون زمانه. یا خیام 11 سال بعد از مرگ ابن سینا به دنیا اومده، خودش رو شاگرد اون میدونه. در حکومت همین ملکشاه سلجوقی خیام میره تقویم ایران رو اصلاح میکنه، تقویم یزدگردی ایران رو اصلاح میکنه. یا یه آدم خیلی مهم دیگه ای که مال این دوره است، اونم همسن و سال خیامه، حسن صباحه. حسن صباح در یک خانواده شیعه 12 به دنیا اومد ولی خودش اسماعیلی شد و بعد اصلا حساب خودش رو و بعدم به تبع خودش حساب اسماعیلی های ایران رو جدا کرد از خلفای فاطمی. اولم تبلیغی و صلح‌آمیز و اینا، ولی بعدن اینا شدن یک جنبش مسلحی که نهایتاً هم مهمترین آدم شاید دوران سلجوقی، مهمترین آدم سیاسی دوران سلجوقیان رو اینا ترور کردن و یه طوری ترور کردن. ترور کار معمولی نبود. یه طوری کار اینها مهم بود که الان تو انگلیسی میگن assassination. assassin از شنیدین احتمالاً دیگه، از حشاشین میاد که اسمی بوده که به گروه ایشون داده می شده، یعنی گروه حسن صباح داده می شده و اینا هستن. اینا حکومتشون گسترده نمیشه در ایران ولی در جای محدودی حکومت میکنن تا پایان حکومت سلجوقی و عملاً تا زمان مغول‌ها هستن. یه کوچولو درباره‌شون تو ویدیوهای مغول‌ها هم گفتیم. من فقط دارم چند تا اسم میگم. ما به این دوره بعداً برخواهیم گشت به شکل دیگری. الان میخوام یه خورده با گفتن اسما و اینا اهمیت دوره رو بیشتر نشون بدم. باز از شخصیت‌های خیلی مهم و البته جنجالی اون دوره غزالیه. غزالی از مهمترین آدم هاست در تاریخ اندیشه برای ما. به قول آقای سروش میگفت کسی نمیتونه بی تفاوت باشه نسبت به غزالی. همه صاحب نظران دربارش نظر دارن. مؤمنان زغرار مست و منکران زنکار مست. آدمیه که حالا در طول زندگیش هم چند تا پیوت بزرگ کرده، بزرگوار، چند تا تغییر مسیر اساسی داشته. بعضیا میگن اصلا این که فرهنگ اسلامی به انحطاط رفت تقصیر غزالیه، دلیلش غزالیه. بس که حمله کرد به عقلانیت و به فلسفه، انقدر که این حملش قوی بود و اثرگذار بود، از ریشه زد و دیگه بعد از اون هیچ وقت علم در دنیای اسلام مثل قبل پیشرفت نکرد. گفت علم خطرناکه، زیاد به سمت علم بریم ما از خدا دور میشیم.
علم بسه و دیگه علم در دنیای اسلام پیشرفت نکرد. بعضیا میگن اینطوری نقش غزالی مهمه، انقدر منفیه یعنی در تاریخ اسلام و تاریخ اندیشه در این طرف دنیا، در سمت ما. اونطوری که غزالی پنبه فارابی رو زد، ابن سینا رو تکفیرش کرد، نقش داشت در اینکه دیگه در این خاک فارابی و ابن سینایی پیدا نشد و کم آدمی هم نبود، خودش هم عمری زندگی فکری پرتلاطمی کرده بود در فلسفه و کلام و اینا و نهایتش هم رفت صوفی شد و با معلوماتی وسیع زندگی فکری متنوع و بسیار پرباری بیش از 200 کتاب نوشت به فارسی و عربی. علمای اسلامی زیادی میگفتن اگر قرار بود پیغمبری بعد از حضرت محمد بیاد کسی شایسته تر از غزالی نبود. از اولین کتاب‌ها رو به فارسی نوشت چند دهه بعد از فردوسی. نقش داشت در پرورش زبان فارسی، در پرورش فکر فارسی و ایرانی و اسلامی. میگم مخالفانش بسیار مصرن در مخالفت باهاش و موافقانش هم همینطور، ولی هیچ کدوم شکی در این ندارن که چقدر آدم مهمی بوده در تاریخ اسلام و در تاریخ فرهنگ اسلامی. و خواجه نظام رو هم داریم در اون دوره. خواجه نظام الملک معمار حکومت سلجوقی میشه. اصلا حیرت انگیز این همه اسم مال دوره سلجوقیه. الگویی میسازه خواجه نظام، از حاکمان گذشته ایران ایده میگیره و به حاکمان قرنهای آینده ایران تا قرنها بعد از خودش الهام میده. خواجه نظام و غزالی اینا چهره‌های شاخص دین و سیاست هستند در عصر سلجوقی و همین باید به ما بگی داریم درباره چه دوران فوق‌العاده مهمی صحبت میکنیم. آدمای حالا یه دانشمندی نیستن مثلا بگیم خارج از حکومت هم هستن کاری هم به حکومت ندارن. خواجه نظام وزیر قدرتمند سلجوقیانه و غزالی هم در جوانی محتشم بود و برخوردار بود و خیلی نزدیک به دستگاه حکومت. مقامی داشت در دانشگاه بغداد، در نظامیه بغداد، ثروتی و امکاناتی و اینا، و که حالا گفتم ایشون هم 40 سالگی متحول میشه، همه رو ول میکنه میره. این دو نفر جوهره اسنس نظام سلجوقی هستن. خواجه نظامی که ایشون هم از خراسان میاد، چنانکه فردوسی که قبلش بودم از خراسان، و غزالی و خیام و بسیاری دیگر از بزرگان اون دوره. ایشون هم از خانواده دهقان، همچنان امتداد اشراف ساسانی هن. بعضی هاشون آشنا هن هم با سنت های حکمرانی قبل از اسلام و هم بعد از اسلام. خواجه نظام حنفی هم نیست، البته شافعیه. و میگم این وزیر دربار سلجوقی میشه. وزیر بسیار قدرتمندی هم هست، مخصوصا در دوره ملکشاه سلجوقی عملاً همه کار است. آقای طباطبایی خیلی زیاد دربارش صحبت کرد، کتاب نوشته دربارش. میگه که با الهام از ساختار حکومت شاهنشاهی ساسانی میاد اون ساختار شاه و وزیر رو دوباره بازسازی میکنه، دیوان رو تنظیم میکنه، بوروکراسی میچینه و کتابی مینویسه که حکومت اینطور باید کرد. یک کتابی مینویسه، سیاستنامه یا سیرالملوک، اواخر عمرش هم مینویسه. در 51 فصل به موضوعات مختلف سیاست و حکومتداری و نصیحت میکنه و یک کتابی در ژانر این کتابای Mirrors to the Prince، کتابایی که قراره به شهریاران جوان یاد بدن چطوری حکومت کنن. خیلی زیاده از این کتابا در شرق و غرب و اینها، فراوان. معروف ترینش در غرب احتمالاً شهریار ماکیاولیه، پر از نصیحت و درس اخلاقی و سیرالملوک رو میگن. هر کدومش هم آمیخته با یک حکایتی از پادشاهان حالا یا قبلی، قبل از اسلام یا بعد از اسلام. و جالبه برای من اون سبکی که داره، هنوز که هنوزه خیلی از کسایی که مثلا دارن مقاله سیاسی می نویسن به فارسی، سبک نوشتن رو که نگاه کنی، حتی اپروچشون به موضوع مقاله نویسی رو که نگاه بکنی همونه. خیلی این جالبه. مثلا اینطوری میگه که میگه بله زمان سلطان غزنوی قحطی نون شد، مردم تظلم به سلطان کردن که آقا این نانوایی سلطنتی آرد احتکار میکنه. اونم گفت بدین بندازینش زیر پای فیل، بدین فیل لیرش کنه، بعدش هم جنازه‌شو از خرطوم فیل آویزون کنیم ببینم دیگه کی میخواد آرد احتکار کنه. و این شد که غروب نشده هر نونوایی 50 من نون اضافه هم رو دستش مونده بود. و این خیلی بر من جالبه. دقت که بکنی این مدل حکمرانی هم تا قرنها بعد در ایران پابرجا مونده. خیلی وقتا مردم هم مشکلی که دارن میگن این الان رضاخان لازم داره که بیاد نونوا رو بندازه مثلا تو تنور. همینطوری حکومت میشده. آقای کاتوزیان در کتابش میگه که زمان قاجار هم همینطوری روال بوده که مینداختن تو تنور. این داستان بندازم زیر پای فیل نونوا رو از اونجا میاد. قرنهاست برنامه همینه.
شاید مثال خیلی خوبی نیست، ولی به نظر من مثال گویایی بود برای اینکه من بخوام پیوستگی رو نشون بدم. ولی کتاب قشنگ نشونمونم میده که ایشون چی فکر میکرده درباره حکومت و باز به قول آقای کاتوزیان درباره چرخه استبداد و هرج و مرج در تاریخ ایران، درباره اینکه کار اصلی حکومت چیه. در اندیشه ایشون در کشورداری برقراری نظم اولویت اوله و کارش هم خیلی کار مهمیه. همین که سلجوقیان که در حافظه فرهنگی خودشون نداشتن چیزی که بهش ارجاع بدن بتونن باهاش حکومت کنن برای سرزمین ها، اینطوری این رو پیدا میکنن. یعنی اهمیت کارش برای سلجوقیان اینه که با حضور ایشون و اندیشه ایشون اندیشه حکومت کردن سلجوقیان شکل میگیره. برای ما ولی 10 قرن این طرفتر اهمیتش بیش از اینه. آقای طباطبایی در جستجوی این که یک تداومی پیدا بکنه بین ایران امروز و ایران 10 قرن پیش و 15 قرن پیش، یعنی از زمان ساسانی تا امروز، یک نقطه مهمی که پیدا میکنه و روش مکس میکنه دوران خواجه نظام الملکه. میگه اگر بخوایم ببینیم اندیشه سیاسی پیش از اسلام ایران چطوری منتقل شد به ایران بعد از اسلام، این تداوم فرهنگی چطوری ممکن شد، یه نقطه مهم همین آدم و کتاب این آدمه و نظامی که این آدم به ملک میده. لقب خودش رو واسه همین میذاره نظام الملک. خیلی همین لقب‌ها و آدابش براش مهم بوده، از کتابش مشخصه. کار مهم رو همین استقرار نظم میدونه، عدل رو به عنوان عامل نظم دادن یک چیز مهم میدونه. وظیفه پادشاه در برابر خدا هم فازش الملک و یبقا مع الکفر و لا یبقا مع الظلم، یعنی عدل برای پادشاه از حقیقت یا از خود دین مهمتره. حتی تأکیدش روی نظم و اینا انقدر زیاده، انقدر از فتنه میگه و از اینکه خیلی به نظر میرسه نگرانی که مثلا اسماعیلیا انقلابی بکنن و جنگی را بندازن و فتنه کنن و یه جاهایی به نظر میرسه مشکلی با دروغ و نسبت‌های ناروا دادن و حدیث از پیغمبر آوردن و اینا هم نداره. مثلا میگه پیغمبر با شیعه ها مشکل داشت، فقط هم مشکلش البته خواجه نظام با شیعه ها نیست، گبر و جهود و ترسا و رافضی و همه رو میگفت سراتر یک کرباسن و نباید بهشون امکان رشد داد. مذهب حق در جهان هم شافعی و حنفی، احتمالاً حنفی هم فقط برای این میگفت چون سلطان حنفی بود و الله خدا میدونه با حنفی ها چه کار میخواست بکنه. حالا واقعا موضوع ما بررسی افکار و کارهای ایشون نیست، تخصص منم واقعا نیست، فقط یه یادآوری دیگه است از دلایل مهم بودن این دوران، به خاطر اینکه در یک کلام دولت ایران تا قرن 19 که تأثیرات اروپایی‌ها بخواد برسه کمابیش به شیوه اداره میشد که در زمان خواجه نظام اداره میشد. در سرزمینی که زمان خواجه نظام از مرزهای ساسانی فراتر رفته بود و مدل حکومت رو ایشون چیده بود. میگم زمان خواجه نظام چون شاه نبود، وزیر بود، ولی واقعا ایشون داشت میچرخوند. 12 تا پسرش رو گذاشته بود در رأس 12 تا استان مختلف با سیستمی که خیلی فرقی با سیستم غزنویان و قبلش و اینا نمیکرد، با دیوان و مستوفی و درگاه و سیستم اتقا رو دربارش صحبت کردیم که گفتیم در حکومت‌های بعد از اسلام و البته قبل از اسلام هم به شکل دیگری بود، گسترده اجرا کردن و سرزمین‌ها رو بدن دست وفادارانشون در ازاش پول بگیرن. اتقا همون چیزیه که گفتیم بعداً در زمان مغول تبدیل شد به سویرگال اگه درست بتونم بخونم اسمشو، و بعدتر در زمان قاجاریه به تویولداری و حالا تو ویدیوهای دیگه دربارش خود مفصل‌تر تعریف کردیم. یک سیستم توزیع رانته که هنوز کم و بیش ردش در سیستم و فرهنگ اقتصادی سیاسی ایران هست. سیستمی که در نبود فئودالیسم در ایران حاکم بود و توش سلطان تصمیم میگرفت که زمین رو، سرزمین رو، ولایت رو به کی بده، چنان که زمینهایی رو در خیوه داد به یکی از غلامانشون، هم بعد مدتی گفتش که کی به کی، من خودم میشم شاه، شد خوارزمشاهیان. سیستم تویولداری اینطوری کار میکرد یا اتقا اینطوری کار میکرد و این سیستم رو هم خواجه نظام گسترده در ایران پیاده کرد. چیز دیگری که پیاده کرد دانشگاه ساختن بود، اونم باز به نام خودش نظامیه بود. نظامیه های بزرگ در نیشابور، در اصفهان، نظامیه بغداد، اینا مدرسه بودن، اینا دانشگاه بودن. و وقتی میگیم درست کرد، نه که فقط ساختمون مثلا داد درست کردن، نظامنامه نوشت براشون، یک سیستمی براشون طراحی کرد که موقوفاتی رو بهشون اختصاص بدن که از اونجا بتونن هزینه‌هاشو بدن، بچرخونن و اونجا چی درس بدن؟ فقه شافعی و کلام اشعری. یعنی توی سیاستنامه هم که ببینید درک ایشون از علم و علوم و اینا فقه و کلام توی این مدارس هم
همین، چه به عنوان استاد چه به عنوان شاگرد فقط هم شافعی مذهب ها رو میپذیرفتن و به نظر میاد که درست هم داره میکنه اینا رو برای مقابله با الازهر به یک شکلی در مصر همون در اواخر قرن 10 برای تبلیغ تشیع اسماعیلی الازهر درست شده بود. در اینا هم نظامیه درست کردن از بین علمای شافعی با تایید خواجه نظام استاد می آوردن و در واقع اینا هم میشد بازوی تبلیغات خود نظام در واقع دیگه. و این دوباره چی بهمون یادآوری میکنه؟ اهمیت یک سنت ماندگاری رو که نهاد علم یا شاید از اون بالاتر و مهمتر شاید نهاد مذهب اینطوری میره زیر سلطه نهاد قدرت و این هم خیلی نقش مهمی داره در مسیری که اندیشه و فکر در ایران در قرنهای بعدش طی میکنه. یعنی از همون اول خبری به نظر میرسه از استقلال فکری و آزادی تحقیق و عقیده و اینها نیست. اینم شاید بی اثر نیست در متوقف شدن مسیر دانش و متعاقبش مسیر علم اونطوری که در قرنهای بعد دیدیم. طولانی مدت خواجه نظام در قدرته، 28 سالی وزیره و خیلی پر اثر در حفظ نظام، در انتقال قدرت از شاهی به شاه بعدی، حذف رقبا. یه بار برمیگرده به ملکشاه سلجوقی فکر میکنم میگه که اعتبار تاج تو از عمامه منه، از این دستار منه یا به قلم و دوات منه، خلاصه همچین چیزی و بیرا هم نیست شاید حرفش. و عاقبت چنین وزیر قدرتمندی چی میشه در تاریخ ایران؟ عاقبت وزرای قدرتمند چیه؟ مثل بسیاری دیگه از وزیران یا نفر دومهای معروف تاریخ، نهایتاً شاه بهش بدبین میشه و میذارتش کنار و 6 ماه بعدم ترور میشه که گفتم احتمالاً به دست یکی از همون فدایای حسن صباح ترور میشه، شایدم به تحریک همسر شاه، شایدم با چراغ سبز خود ملکشاه سلجوقی. اینا دیگه گمان زنی به نظر میرسه باشه بیشترش. و بعد از اینم که میمیره معلوم میشه واقعا نظام ملک بود، به خاطر اینکه بعد از رفتنش چند هفته طول نمیکشه که شاه هم مرخص میشه، شاید در اثر مسمیت، بعدم دعوای جانشینی و دیگه بعد از اون پادشاهی گسترده خبری نیست. البته از یه شاخه خانواده مدتی در جاهایی از ایران و عراق و از یه شاخه دیگه هم تا چند قرنی در سلاجقه روم در آناتولی در ترکیه امروز حکومت میکنن که اون داستان دیگریه. میبینین ویدیو درباره سلجوقیانه ولی انگار درباره خیلی چیزای دیگه هم هست، درباره ناصر خسرو، خیام، درباره رابطه دین و حکومت، رابطه نهاد علم، درباره خواجه نظام، درباره امتداد فرهنگی، درباره غزالی، درباره اینکه گفتیم یه عده‌ای میگن دوران غزالی بستن در علم. غزالی به حکم خواجه نظام رئیس دانشگاه شد، انقدر نگران بود از اینکه یک کسایی برن فلسفه بخونن کافر بشن، گفت فلسفه خوندن حرام. بعد میشه خیلی به این میشه فکر کرد که وقتی خب فکری، اندیشه، اصلا فکر کردن و اندیشیدن و اینا ممنوع میشه، اجازه نیست درباره یه چیزایی بزنن. آدما چیکار میکنن؟ رمزی حرف میزنن. شاید بی دلیل هم نیست که در این هجوم همه جانبه‌ای که به عقل و فلسفه شد، عرفان و تصوف سالم موند، مخصوصا اونایشون که مثلا خیلی اهل اسرار هویدا کردن و اینا هم نبودن. دوام آوردنش شاید یه مقدار زیادی همینه، اصلا رشدش، بزرگ شدنش، شاید بشه به اینا فکر کرد. اینا رو یه خورده جدا از بقیه ویدیو ببینید دیگه، اینا دیگه حرفای ماست خورده، یعنی داده های تاریخی و اینا نیست. ما داریم یه خورده مایی که این ویدیو رو نوشتیم و ساختیم داریم کنجکاوی میکنیم، یه خورده برداشت اون اینه که چقدر اینا واقعا مهمه. میشه اینا رو اینطوری دید که این رفتار فکری و زبانی، رواج این زبان رمزآلود و غیر شفاف و اینا، بعدن نتیجهش چی بوده؟ فکری و فرهنگی روی ما چی بوده؟ هم از این نظر که عادت بیانی شاید در ما مونده باشه و هم از این نظر که اصلا یه حرفایی رو شاید ممکنه از اون موقع درست نفهمیم به خاطر اینکه رمزگشایی لازم داره، چون صرفاش نکردن و اینا میتونه آدم رو از چماق تکفیر حفظ بکنه و اون وقت همین چیزی که افرادی رو که این فکرها داشتن حفظ کرده، شاید این وسط کلی معنی رو هم گم کرده، به خاطر اینکه واضح ترین کلمه ها که خیلی هم ممکنه پرتکرار باشن، ما دقیقاً مطمئن نیستیم که ما همونطوری میفهمیم که نویسنده منظورش بوده. و این اتفاقات در همین سده‌های میانه در ایران به نظر میرسه که خیلی زیاد شده توش. ما توی ویدیوی سده‌های میانه صحبت کردیم میخوره درباره اروپا در سده‌های میانه و وضع علم و دانش در اروپا. گفتیم علم و دانش و البته هنر وصل بودن در اروپا به کلیسا، به نهاد دین.
سواد اونا داشتن، امکان چاپ رو اونا داشتن. دانشگاه‌های اولیه میدونیم در همین قرن‌ها شروع شد، در بولونیا و بعداً در آکسفورد و در پراگ و کراکوف و وین و هایدلبرگ و خیلی این دانشگاه‌های قدیمی اروپایی مال سده‌های میانه است شروعشون دیگه. یعنی یه جایی که ما میتونیم برگردیم بیشتر مطالعه کنیم همین سده‌های میانه خودمونه. نه اینکه حالا بخوام بار همه داستان رو بذاریم رو دوش یه نفر، ولی به نظرم مهمه که بدونیم که وقتی اندیشمندان دوره رنسانس در اروپا میگفتن برگردیم به دوره کلاسیک، بعدن جهان روی دوش دوره کلاسیک یونان و مرحله تازه‌ای از علمجویی و ساینس شد، بعدن انقلاب علمی و بعدن انقلاب صنعتی و اینا، چرا این طرف دنیا علم و دانش اون مسیر رو نرفت؟ چرا محدود شد به فقه و کلام و مدرسه ها شد مدرسه علوم دینی فقط و از اون طرف مثلا تصوف و این زبان معمایی گسترش پیدا کرد و اینا ربطش به هم چیه؟ و همونطور که از اول ویدیو هم میخورده پرسیدیم اصلا داستان هویتی ما با این سلجوقیان چیه؟ اونقدری که فکر میکردیم دور و بی ربطن یا اینکه نه؟ چون وقتی میگیم سلجوقیان همونقدری که طغرل و آلپرسلان و ملکشاه و اینا رو داریم میگیم، درباره خواجه نظام و درباره غزالی هم داریم صحبت میکنیم. آیا ما میراثدار اوناییم؟ ما بازماندگان اونا هستیم نیستیم؟ باید خودمون رو بدونیم. اینا هر دو هم میدونیم، هر دو هم در ایران دفنن، هیچ کدومشون هم قبر و مزار مناسبی ندارن، نه غزالی که در مشهد دفنه و نه خواجه نظام. حالا خواجه نظام قبرش کنار قبر ملکشاه سلجوقی. من یه ویدیوهایی دیدم انگار حسینیه شده و یه حال عجیبی هم داره، ولی خلاصه هیچ کدومشون قبر مناسبی ندارن. ولی سوال این بود آیا ما میراثدار اینا هستیم؟ چقدر به اینا وصل هستیم؟ احتمالاً بیش از اینی که فکر میکنیم، به خاطر اینکه سلجوقیان که آمدن حکومت کردن یک ایلی بودن، از استپ‌های آسیای میانه اومدن حاکم شدن بر ایران و از همون موقع نزدیک سال 1000 تا 900 سال بعدش که رضا شاه پهلوی حکومت رو شروع میکنه، تقریبا هر کسی بر کل ایران حاکم میشه داستانش همینه، یعنی خاستگاه ایلیاتی داره. تقریبا همشون هم اصل و ریشهشون برمیگرده به همون آسیای مرکزی. از زمان سلجوقیان یعنی یک الگویی شروع شد تا آخر قاجار، تا خود رضا شاه ادامه پیدا کرد. رضا شاه بعد از قرنها اولین کسی بود که بدون اینکه خاستگاه ایلیاتی داشته باشه اومد و بر کل ایران شروع کرد حکومت کردن. بی مناسبت هم نیست لابد دیگه که ارتش یک پارچه رو برای ایران همین رضا شاه میتونه درست کنه. تا اون موقع اگر ایرانی‌ها در جنگی میجنگیدن، ایلا بودن که داشتن میجنگیدن، جنگاوران ایلیاتی بودن که وارد جنگ میشدن. از این نظرم پس ببینید سلجوقیان باز پایه‌گذار یک سنت خیلی دیرپایی هستن در ایران. یا یه چیز دیگه، قبلا درباره همین اتقا صحبت کردیم دیگه، درباره سیستم تویولداری. اونجا هم یه دلیلشو گفتیم که این ایلاتی که حکومت میکردن بر ایران در همه این قرنا، اینا کشاورز نبودن، سابقه کار کشاورزی نبودن، علاقه ای هم انگار بهش نداشتن، چون اصلا اینا یک جانشین نبودن. اینا اصلا اقتصادشون اساساً بنیانش بر غارت بوده، یک بخش مهمیش. و یک همچین سیستمی و یک همچین روحیه‌ای چه جور نهادهایی رو تشویق میکنه به ساختنش؟ چه سنت‌های اقتصادی و سیاسی در ایران 10 قرن بعدش رواج پیدا میکنه و میمونه؟ غارت کردن یا نشستن و ساختن؟ شاید اینا هم یه بخشش میراث همون دوره باشه برای ما. همچنان که وقتی که میگیم اصفهان نصف جهان یا نصف جهان، اینم یادگار همون دوره سلجوقی و همون خیامی که گفتیم تقویم درست کرد، اصفهان نصف و نهار مدار 0 درجه رو از اصفهان رد کرد اگر درست متوجه شده باشم. و تقویم هم بهش میگن تقویم جلالی به مناسبت اسم جلال الدین ملکشاه سلجوقی. اسمش هم میگه، سعدی هم میگه اول اردیبهشت ماه جلالی دیگه، ما هم میگیم تقویم جلالی. مسجد جامع اصفهان هم برجسته ترین نماد معماری اون دوره است. اینم از یادگاری های ملموس اون دوره سلجوقی برای ما بوده. مسجد البته از قدیمتر اونجا بوده ولی معمارای دوره سلجوقی بودن انگار که از الگوی مسجد عربی فاصله گرفتن و 4 تا ایوون در اطراف و اینا و سبک مسجد ایرانی رو درست کردن. پس نزدیکی زیاده، ولی با همه اینا ما کم میبینیم کسی خودشو به سلجوقیان نزدیک ببینه، اونطوری که مثلا به ساسانیان، به هخامنشیان، به صفویه، به افشاریه نزدیک میدونیم خودمونو. خیلی به سلجوقیان کسی خودشو نزدیک نمیدونه. مقبره طغرل، برج طغرل در تهران،
خیلی توجهی نمیگیره، حداقل الان توجهی نمیگیره. زمان ناصرالدین شاه میدونیم مثلا داد مرمتش کردن و اینا، چند وقت پیشم خبر اومده بود بیرونشو دارن کاشی میکنن، نمیدونم چیکار میکنن. داستان امیر ارسلان نامدار رو هم زمان همین ناصرالدین شاه یک دستی به سر و گوشش میکشن انگار. امیر ارسلان هم شخصیتی از دوره سلجوقی که حالا تو این داستان فیکشنالایز شده و یه چیز خیلی جالبی هم میگن که ایرانی‌ها وقتی مواجه شدن با دنیای صنعتی و اینها، با اروپای مدرن نگران شدن و این رو آوردن توی داستان امیر ارسلان اضافه کردن در روبرو شدنش با مادر فولاد زره، که یعنی ایرانیای قرن 19 وقتی با اروپاییای مدرن مواجه شدن، برای این مواجهه تو حافظه جمعیشون یه خاطره‌ای می‌خواستن بیارن، فراخوان کنن، رفتن عقب تا زمان سلجوقیان داستان رو از اونجا آوردن، که خب اینم به نظرم خیلی حرف جالبیه دیگه. خلاصه اینطوری که من فهمیدم و الان دستم اومد، ما کارمون با سلجوقیان تمام نشد و باز هم با سلجوقیان و کلا ایران در سده‌های میانه کار خواهیم داشت و بهشون برمیگردیم. حالا شما بفرمایید که آیا این ویدیو چیز جدیدی داشت یا نداشت؟